سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این رانر یا رومیزی رو انتخاب کردم که بافت بسیار ساده داره و در عین حال خاص و شیک هستش و شما میتونید به هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید این رو ببافید. نمای بافت رو نزدیک بهتون نشون میدم. به این صورت هست دوستان. من برای این بافت از این کلاف استفاده کردم، مکرومه هستش دوستان و 100 گرمش 150 متر هستش و از قلاب شماره 3.5 هم استفاده کردم. یه توضیحاتی رو اول برای این بافت بدم. ببینید هر کدوم از این قسمت ها 10 تا زنجیره هستش. ببینید از این فاصله تا اینجا 10 تا، اینجا 10 تا. پس این نشون میده که بافت ما مضربی از عدد 10 هستش و من اینجا براتون نوشتم. ببینید مضربی از عدد 10 هستش و 2 تا زنجیره هم در انتها باید اضافه بکنید. برای اندازه گیری ببینید برای اون میزی که مد نظرتون هست میخواید مثلا 40 سانت داشته باشید ببافید. الان برای من 50 سانت شده. میخواید 40 سانت ببافید، خب به اندازه همون 40 سانت شما زنجیره بزنید. بعد حالا یه چند تا مثلا یه سانتی هم بیشتر زنجیره بزنید، چون اگر اضافه که بیاد در انتها زنجیره اضافه شکافته میشه و نخش رو میتونید بعد بچینید. بعد زنجیره هاتون رو که زدید آخر سر این زنجیره ها رو بشمارید، ببینید آیا مضربی از عدد 10 هست یا نه. مثلا 50 تا زنجیره شده، 50 تا خب مضربی از عدد 10 هستش و 2 تا دونه فقط بعد اضافه بکنید. حالا اگه کم باشه یا زیاد باشه اون رو در انتها مثلا اگر زیاد بود بشکافید، اگر کم بود اضافه بکنید. مثلا 50 تا که زنجیره شمردید 2 تا مثلا میمونه دیگه، اون 2 تا رو اضافه بکنید میشه 52 تا و بافتتون رو شروع بکنید. ببینید الان برای من گل هایی که اینجا تشکیل شده میشمارم. یه نصف گل همیشه این ابتدای کار دارید، یه دونه انتها که با هم دیگه میشه 1. خب الان من اینو 1 حساب میکنم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا. 11 تا از این گل ها برای من شده. حالا من با بافتم رو مثلا با 32 تا شروع میکنم. 30 تا دونه برای زنجیره هام که مضربی از عدد 10 هستش، 2 تا هم اضافه میکنم، 32 تا زنجیره میزنم و بافتم رو براتون شروع میکنم و توضیح میدم. ببینید 30 تا زنجیره که بزنید در واقع باید 1 2 یه نصف هم اینجا تشکیل میشه، 3 تا میشه. ببینید انقدر میشه 1 2 3 تا این بافت رو بهتون میده. 2 تا کامل، یه نصف این سمت، یه نصف این سمت. من بافتم رو با اینقدر براتون شروع میکنم و توضیح میدم. شما به هر اندازه‌ای که دوست داشتید طبق اون اندازه‌گیری که بهتون گفتم ببافید، زنجیره بزنید و بافت رو اگر آماده هستید با هم شروع میکنید. خب برای شروع بافت من با 30 تا زنجیره گفتم شروع میکنم. زنجیره هم به همین صورت که میدونید باید بزنید. اولین زنجیره‌ای که میزنید این رو سفت بکنید و از اینجا بشمارید 30 تا رو، 32 تا رو. 1 2 3 4 5 6 7. من 32 تا زنجیره میزنم. خب من 32 تا زنجیره رو زدم. ببینید انگشت شستتون رو روی این زنجیره آخری که زدید به این صورت بذارید و از اینجا 3 تا زنجیره بزنید. بافتمون از اینجا شروع میشه. 1 2 3 و بعد این رو همینطوری برگردونید دوستان. ببینید قسمت پشت یه سری برجستگی ها میبینید. ببینید اینا رو میگم. این برجستگی ها رو ببینید الان از این اولین برجستگی 1 2 3 توی 4مین برجستگی باید ببافید. نختون رو دور قلاب بپیچید به این صورت. دور قلاب بپیچید و بعد توی این 4مین برجستگی که میبینید قلاب رو وارد بکنید و یه زنجیره در بیارید. بعد زنجیره‌ای که در آوردید رو 1 بار ببافید. بعد این دوتا رو با هم بگیرید، این دوتا رو با هم. بعد دوباره نخ رو دور قلاب بپیچید و
از اینجا به بعد تو تک تک این برجستگی ها فقط رج اول به این شکل هست دوستان. اینطوری میبافیم که خیلی گشاد نشه اون قسمتش. اگر از پر گندمی ها بگیریم خیلی خوب در نمیادش. دوباره این کار رو انجام میدیم. ببینید نخ رو دور قلاب میپیچم و برجستگی بعدی یک دونه در میارم، این دوتا رو با هم، این دوتا رو با هم. دوباره برجستگی بعدی به همین ترتیب. این رو من تا انتها به همین شکل میبافم. خب ببینید الان رسیدید به این برجستگی آخر اینجا. این توی برجستگی آخرم به همون صورت مثل قبل میبافید. خب در واقع الان بافت ما این رج تموم شد. ببینید به این شکل در اومده. خب الان من اینو میشمارم ببینم چند تا شده. این 3 تا زنجیره اول رو حساب نمی کنم. از اینجا پای بلندامو میشمارم. 1 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 27 28 29 31 32. دقیقاً همون 32 تا شده. درسته. خب حالا ببینید همینجا که هستید 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنید و بعد برمیگردید. نخ رو دور قلابتون دوباره میپیچید. ببینید تو این اولیه نه، توی این دومی به این صورت دوتایی نختون رو در میارید. 1 این دوتا با هم، این دوتا با هم. این قسمت ابتدای کارم. از اینجا 9 تا زنجیره باید بزنید. 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 تا زنجیره میزنید. نخ رو دور قلاب میپیچید و بعد از اینجا 10 تا زنجیره میشمارید. یعنی تو 10مین زنجیره باید بزنید. این که خب بافتیم هیچی. از این بغلش 1 2 3 4 5 6 7 8 9 توی 10مین. دوباره اینو یک دونه میبافم. این دوتا رو با هم، این دوتا رو با هم. دو تا زنجیره اینجا میزنم. 1 2 نخ رو دور قلاب میپیچم و تو همون سوراخی که این قسمت این رو وارد کردیم تو همونجا یک بار دیگه میبافم. ببینید بیس. دوباره یه دونه این زنجیره رو میبافم. این دوتا رو با هم یکی میکنم و این دوتا رو. دوباره 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و بعد این کار رو باید هی تکرار بکنید. دوباره توی 10می 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دوستان اگر از کارهای من خوشتون میاد نگاه میکنید، میبافید، لذت هم میبرید، برای من کامنت بذارید، لایک بکنید تا الگوریتم یوتیوب فکر نکنه که کارهای من بی خودی هستش و نشون نده. چون که من که هزینه‌ای کارامو انجام نمیدم دوستان، خودتون میدونید و همه رو براتون رایگان توی کانال میذارم و رش به رش همه کارامو توضیح میدم و دوست دارم که شما هم یه حمایت کوچیکی بکنید تا کانالم بزرگ بشه و الگوریتم یوتیوب اون رو کانال خوبی بدونه تا و به دیگران نشون بده و افراد بیشتری بتونن استفاده بکنن. ولی متاسفانه مایت نمیشه و من دیگه کم کم دارم ناامید میشم.
خب این رو دوباره 9 تا زنجیره میزنم. 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6، 7، 8، 9 تا. دوباره همین کار رو تکرار میکنیم. حالا اگر شما زنجیره های بیشتری زدید خب باید این کارتون رو تکرار بکنید تا به انتها برسید. خب 9 تا زنجیره زدم. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اینجا ببینید، اینجا دوباره میزنم، به همون صورت میبافم. به قسمت آخر که رسیدی 2 تا زنجیره زدی، درسته؟ بعد این 3 تا زنجیره اولی بودش که گفتم این 3 تا رو باید زنجیره ها رو بزنید. ببینید نخ رو دور قلاب بپیچید، اینجا 1 2 3 و توی سومی وارد که بکنید اینجا خوب در میاد. ببینید این رو میبافید، این دوتا رو هم با هم میبافید به این صورت. الان رج ما ببینید به این شکل در اومده. 5 تا زنجیره بعد بزنید و برگردید. 1 2 3 4 5. برمیگردیم، نخ رو دور قلاب بپیچید و توی این قسمت قلابتون رو وارد بکنید، یک بار در بیارید، این دوتا رو با هم و این دوتا رو هم با هم به این شکل در میاد. بعد 9 تا زنجیره میزنیم. 2 3 4 5 6 7 8 9. یعنی دقیقا مثل رج قبل این رج. دوباره این رو داخل میکنیم. یک، این دوتا با هم، این دوتا هم با هم. 2 تا زنجیره میزنیم، بینش 2 تا زنجیره هستش، اینو حواستون باشه. یک بار دیگه این کار رو انجام میدم. ببینید دوباره 9 تا زنجیره میزنم. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 6 7 8 9 تا. دوباره توی این قسمت این دوتا با هم، این دوتا هم با هم. 2 تا زنجیره میزنم. یک بار دیگه این قسمت رو میبافم. دوباره 9 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. رسیدیم به انتها. دو تا زنجیره میزنم. یک بار دیگه این کار رو تکرار میکنم. الان ببینید این رج ما هم به این شکل در اومد. 5 تا زنجیره میزنم و برمیگردم. 3 تا، 4 تا، 5 تا. خب ببینید الان توی این رج که میخوام براتون توضیح بدم، اول از این رو بهتون نشون بدم بافتم رو. ببینید این قسمت ها رو ببینید که اینجا رو میگم به شکل پاپیون در اومده. الان میخوام این قسمت ها رو براتون توضیح بدم. برای اینکه به شکل پاپیون در بیاد اول این قسمت رو ببافیم. 5 تا زنجیره زدیم، برگشتیم، نخ رو دور قلاب میپیچم، اینجا این رو میبافم. خب اینو باید به این شکل به همدیگه وصل بکنیم. خب 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. قلاب رو توی این قسمت وارد میکنم به این شکل، نخ رو در میارم. ببینید از این زیر نخ رو به این صورت در میارم و این رو میبافم. یعنی یه پای کوتاه اینجا میزنم و سفتش میکنم، به این صورت در میاد. به خودم این ورتر باشه. و بعد دوباره 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 تا. میام توی این قسمت، ببینید ثابت هستش این قسمت رو باید همیشه بافته بشه. میبافم. 2 تا زنجیره وسطش رو میزنم و بعد یک بار دیگه این کار رو تکرار میکنم به این شکل. پس این سمت و این سمت 4 تا زنجیره است. 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. این قسمت رو مثل همون قبل به شکل پاپیونی، یعنی اینا رو وصل میکنم تا اون مدل رو به ما بده. دوباره 4 تا زنجیره میزنم. 2 3 4. این قسمت وسط رو میبافم.
2 تا زنجیره وسطش رو میزنم بشه و بعد دیگه تکرار دیگه 1 2 3 4 اینو میارم به این صورت وصل میکنم. 4 تا زنجیره میزنم 2 تا 3 تا 4 تا و قسمت پایانی رو میبافم. 2 تا زنجیره الان گل ما اولیش تموم شد. حالا از این به بعد دیگه اینا تکرار میشه دوستان، تکرار میشه تا به اندازه مورد نظرتون که برسه. بعد دیگه قسمت پایانی این قسمت هستش که دوباره اون قسمت هم باید مثل همین حاشیه رو داشته باشه و بعد یک دونه از اینها باید قسمت پایین بافته بشه، یه دونه هم قسمت بالا بافته بشه که براتون توضیح میدم. الان این اولین گل تموم شد و میخوایم دوباره رجمون رو بافتمون رو شروع بکنیم. خب دوباره 5 تا زنجیره میزنیم 1 2 3 4 5 و برمیگردیم. ببینید این قسمت ها که گفتم مثل هم بافته میشه. دوباره 9 تا زنجیره میزنیم تکرار دیگه 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 تا زنجیره میزنیم و این قسمت وارد میکنیم. 2 تا زنجیره 2 تا زنجیره وسط رو میزنم یعنی یک گل رو که ببافید یاد بگیرید دیگه بقیهش تکرار هستش. دوباره 9 تا زنجیره میزنم 3 تا 4 تا 5 تا 6 7 8 9 دوباره تو این گل وسط 2 تا زنجیره دوباره 9 تا 2 3 4 5 6 7 8 9 و قسمت آخر 2 تا زنجیره وسط می‌بینید به این شکل در میاد. دوباره 5 تا زنجیره میزنید و برمیگردید 3 4 5 1 2 3 4 5 تا برمیگردید. دیگه دوستان تکرار هستش. دوباره 9 تا زنجیره میزنید قسمت وسط رو میبافید 9 تا زنجیره میزنید این قسمت رو میبافید و بعد رج بر قسمتی هستش که پاپیون ها رو درست کردم و دوباره اون کار رو انجام میدید. دوباره دومین گلتون تموم میشه و بعد به همین ترتیب دوستان بافتتون رو میبافید به این شکل. و من الان میام قسمت پایانی رو براتون توضیح میدم توی بافت اصلی که وقتی که قسمت رو تموم کردید گل هاتون رو به اون اندازه‌ای که دوست داشتید بافتید تموم کردید و میخواید این حاشیه رو ببافید و بعد یکی از این گل ها رو اون رو براتون توضیح میدم. خب الان بافتتون رو بافتید تموم شده و میخوایم قسمت آخر رو ببافیم. الان این قسمتی هستش که این پاپیون ها رو درست کردیم و آخرین گلمون هم به اتمام رسیده. این قسمت پایانی هستش. ببینید 1 2 3 4 تا زنجیره رو زدم و میام داخل این 1 2 تا زنجیره وسط رو میبافم. الان این رج ما تموم شد. آخرین گل رو زدیم.
ببینید این قسمت میایید 3 تا زنجیره میزنید، 1 2 3 تا زنجیره میزنید و بافتتون رو برمیگردونید. بافتتون رو برمیگردونید. توی این قسمت ببینید پای کوتاه میزنید. این رجع آخره که دارم براتون توضیح میدم. پای کوتاه میزنید و بعد این قسمت 9 تا زنجیره میزنید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 تا زنجیره میزنید. میاد توی این قسمت. این قسمت به این صورت یه پای کوتاه میبافید. ببینید بهش. دوباره 9 تا زنجیره، 2 تا 3 4 5 6 7 8 9. دوباره توی این قسمت وسط به این صورت همینطوری 9 تا دوباره میزنید. ببینید بافتتون باید به این شکل در بیاد. 9 تا میزنید، این قسمت وسط وصل میشه. 9 تا زنجیره میزنید، این قسمت وسط وصل میشه. من این کار را انجام میدم. خب قسمت پایانی هستیم. ببینید 9 تا زنجیره زدم این قسمت. بعد اینجا رو هم به همین صورت وصل میکنم. این قسمت هم ببینید تموم شد. الان 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا 3 تا و برمیگردم. بافتم رو برمیگردونم. الان باید این قسمت رو ببافیم. این حاشیه پایین رو ببافیم. خب 3 تا زنجیره زدم. اولین پایم رو تو همین قسمت میزنم. اینجا. این رو یک بار میبافم. این دوتا رو با هم. این دوتا رو با هم. حالا از اینجا به بعد تو هر یه دونه از این زنجیره هایی که میبینیم باید یک دونه پایه بزنیم دوستان. ببینید به این صورت نخ رو دور قلاب میپیچم و تو هر کدوم از اینها اینجا این رو میگیرم و پایه هام رو میبافم توی زنجیره بعدی. مثل قسمت پایین میتونید از قسمت پشت هم بگیرید، برجستگی ها رو بگیرید و ببافید. فرقی نمیکنه. هر کدوم از اینا یه دونه من تا انتها به این صورت میبافم. ببینید پس از هر کدوم یه دونه باید در بیارید و ببافید تا حاشیه پایین رو بتونیم داشته باشیم و بعد یه دونه از اون گلا رو باید ببافیم. خب به همین ترتیب من این رو تا انتها میبافم دوستان. برای اینکه این قسمت رو مثلا اشتباه نکنید، چون که اگر یک دونه از اینا زیاد یا کم بشه بافتتون در انتها اشتباه در میاد. ببینید این گندمی هایی که به این صورت هست از این سمت قشنگ مشخص هستش. توی هر کدوم از اینها باید یه دونه پایه بزنید. این رو که به این شکل بگیرید، ببینید به این شکل بگیرید دیگه اشتباه نمی کنید. ولی از این سمت خیلی خوب مشخص نیستش، ولی از این سمت ببینید گندمی ها مشخص هستش. پس به این صورت ببافید. قشنگ مشخص هستش. یه پر گندمی رو بگیرید و ببافید. الان این قسمت وسط هم که بخواید ببافید قشنگ مشخصه. ببینید اینطوری دیگه بافتتون پایه هاتون زیاد یا کم نمیشه. الان یه دونه مثلا از اینجا باید بزنید. این قسمت رو نگاه بکنید. یه دونه هم اینجا هست.
گفتم اینو بهتون بگم که کارتون راحت تر باشه. ببینید بافتمون هم تمیز در. من این قسمت رو تا انتها بافتم. حالا دوستان ببینید این قسمت رو فکر بکنید که قسمت ابتدایی کارتون هستش و میخواید بافتتون رو شروع بکنید و ببافید. باید یک دونه از این گلها رو به این صورت این قسمت ببافید. الان من قسمت ابتدایی رو ببینید بافتم. به این صورت هستش. یعنی وقتی که بافتمون رو از اینجا شروع کردیم بافتیم، من این قسمت رو یک نخ اضافه کردم و این گل رو بافتم. باید این قسمت هم همین کار رو انجام بدیم. حالا هیچ فرقی نداره ولی من بازم براتون توضیح میدم. بعد از اینکه پایه هاتون رو زدید دوستان، باید 5 تا 2 تا 3 4 5 تا زنجیره بزنید و بافتتون رو برگردونید. یعنی دقیقا مثل همون ابتدای کار که رجتون رو میخواستید شروع بکنید مدلتون رو. خب وقتی که این رو زدید نخ رو دور قلاب میپیچید. این قسمت اول نه دومین زنجیره. ببینید به همین صورت این رو میبافید. این ابتدای کارمون. حالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا زنجیره میزنید و این قسمت رو میشمارید توی دهمی. خب ببینید الان این قسمت رو که بافتیم کاری نداریم. اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 توی دهمی. بعد اینجا 2 تا زنجیره میزنید. تو همین قسمت یک دونه دیگه از این پایه ها رو میبافید. ببینید الان اینجا دقیقاً این ببینید زیر این قسمت قرار میگیره اگر درست پایه های قبل رو زده باشید. دوباره 9 تا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 این رو میشمارید توی دهمی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 توی دهمی اینجا میشه. من یک بار دیگه میشمارم. این که هیچی. اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 2 تا زنجیره میزنم. 1 2 و دوباره توی همون قسمت بافتم رو تکرار میکنم. ببینید دوستان دیگه از اینجا به بعد تکرار هستش و دقیقا همون کارهایی که این قسمت انجام دادید و یک دونه از این گل ها رو بافتید، این کار رو باید انجام بدید، هم ابتدای کار هم انتهای کار. کارتون تا یه دونه گل این سمت بالای کار و سمت پایین کارتون یه دونه از این گل ها به صورت کامل باشه. یعنی مثلا رج آخر که بافتید باید این قسمت که پاپیون درست میکنید رو ببافید و دیگه بافتتون به اتمام میرسه. دوستان دیگه نیازی نیست توضیح بدم چون تکرار هست بافت. همین کارا رو انجام بدید و بافتتون به انتها میرسه. دوستان بافت ما به انتها رسید و بافت ما به این شکل در اومده. بافت بسیار ساده و در این حال شیک و خاص هستش که از تکرار رج‌ها به وجود میاد. شما میتونید ببافید و لذت ببرید. دوستان پهنای کار 50 سانتی متر شده و درازای کار 115 سانتی متر شده که تعداد این گل ها رو هم اگر از ابتدا بشماریم این گل ها رو 28 شده. اگر شما بخواید طبق اندازه های من
ببافید باید به این صورت باشه و 112 تا زنجیره بزنید. امیدوارم که از این کار خوشتون بیاد و اگر خوشتون اومد با لایک و کامنت و سابسکرایب از کانال من حمایت بکنید که بسیار خوشحال میشم و از همه شما تشکر میکنم دوستان. امیدوارم که اوقات خوشی رو داشته باشید. خدا نگهدار.